бо номи ба оламовараш хурд қасам, бо шери сафеди модараш хурд қасам, бо ҳастии нанг парвараш хурд қасам, бо ҳар сари ҷони кишвараш хурд қасам. бедор шудем, бедор шудем. тақдир як аст, ин қасами ҳар яки мост. бар халқу ватан нишонаи меҳру вафост. баҳри ҳама дарди зиндагӣ ҳамчу давост, зеро ки ба шири модару номи худост. дар ин қасамем, дар ин қасамем. ватан бар ҷалолу башонат қасам, ба поки руди равонат қасам, ба кӯҳу ба дашту ба домони ту, ба мурғи баланд ошиёнат қасам, ки ҷону танамро фидоят кунам, ҳама ҳастиамро ба поят кунам, ки ҷону танамро фидоят кунам, ҳама ҳастиамро ба поят кунам. қасам, қасам, ба номат қасам, эй ватан, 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 ба номат қасам, эй ватан. تاریخی زرینی تو، به نام آورانی زمانت قسم، به ختلان و بلخ و بدخشانی تو، به خوجند و هم زرفشانت قسم، به پیرانی با علم و کانی حیات، به فردای نسلی جوانت قسم. قسم، قسم، به نامت قسم، ای وطن، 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 به نامت قسم، ای وطن. وطن، ای مادری از طاقت تحقیر خسته، وطن، ای شهچناری از شمالی جهل بشکسته، زی بعد 100,000 سال علمهای تو بر یادم رسند، فریاد خواهم کرد. وطن، با نامی تو، با ننگی تو، با عشق مجروحی نبردی تو، به جای عاشقانی غره مرگ و شیر مردی تو، بینای شهرت و شانی تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. بگنجی گوهر باری پاکیزت، بجانت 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 قسم، به هر برگی سرخی گلی لالت، به آرمانی خوش خفتگانت قسم، کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم، قسم، به نامت قسم، ای وطن، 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 به نامت قسم، ای وطن. قسم، قسم، به نامت ای وطن، قسم، قسم، به نامت ای وطن. قسم، قسم، به نامت قسم، ای وطن، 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 به نامت قسم، ای وطن. خوب امروزی که به سر مردم ما یک مصیبت آمد، همه ما فهمیدیم که در اصفهان دیهاتی با روح و شیب وزمینی هایی که به سر ما نویه
بودکن تبیلت بودکن که کرشتان بسر مردم ما اومد و ما مردم هم به غضب کشیدن که ما را ببین که به خاک تنجی و امانی استقلالت یافته 6 ساله ما بسر ما بود بسر ما اومد. انا امروز خلقی مردم ما جماعت نوردین محمدو امروز ما تیارم هر لحظه هر دقیقه ما تیاریم که حاضر به بینت صبح حاضر شویم در خانت ما سلاحمون تیاریم میگیریم میبریم محافظت میکنیم. ما هیچ وقت نمیگذاریم که دشمن اجنبی به خاک مردم تاجیک قدم گذارد. امروز این مصیبتی به خلق مردم اسفره نویه اسفره اومد و مردم ما اومد و روخت اومد غضب در ما را آورد. ما دیدیم که امروز خلق ما در خطر ما در خطر ما تیاریم در قناتیانو. هیچ وقت شما را ما تنها نمیگذاریم، هیچ وقت خطانه تنها ایست نکنیم. ما این 92 تا امروزه استقلالت در سرحد برقرار کردیم. ما تجربه کلان جنگی را داریم. ما بنا واسه سین سالمون همه مردم ما اینجا تیاره که شما را در خانتون باشه. همه وقت تیاریم. هیچ وقت گزارش نمیدیم که به خاک تاجیکستان پای اجنبی بدروید. دوستی دارین دوستی را برقرار کنین، دوستی ندارین دشمنی را همین زیر توپ و تفنگ میمونید. ما را دیگه یکان جای ترس بیم نیست. ما دیدیم اینو را ترس بیم های دشمنی اجنبی 1000 بار دیدیم. ما 30 سال دیدیم تجربه جنگی داریم. ما را دیگه جای گپ نیست. خلق ما مردم ما در قنات ما امروز تاجیکستان تیار است که به مبارزه برای دشمن اجنبی که به خاک تاجیکستان میدراید. ما مبارزه تیاریم. این مصیبت اینا چند بارا دشمن ها عرض میخوان باید که را فراموش نکنین که خلق تاجیک این مبارزه جنگ از سر بسیار گذرانده است. ما ترس بیم نداریم. ما مرد جنگی ما همه والق دولت تیاریم. این خلق ما امروز جمع شدگی هزار آدم تیاره که بس سوقدم در کار شوازین میترویم وارد میشیم. بگذار که دشمنی بیرونای ما فکر نکند. ما امروز نفقدیم پلکونی که مصطفیم لیکن همه جنگو رای سرگذراندم. امروز تیاریم با دست هفت تیاریم. برای همین میگم که ترس بیم ما نیست. به خلق تاجیک اجنبی هجوم نکرد، دشمن نکرد. تاجیک هیچ وقت تاریخ اجدا داشته با دشمنی بیرون جنگ نکرده است، لکن خودش محافظت کرده است. گذشته‌های ما را بیارین، سپیتامینا، دیواشیشا، ایمو خنارا، همه اینا در تیمور مالکا اینا هستن بودن با میمونن. ما هم در قنات تیمور مالک با سوق میدرویم در کورشا تیاریم. از پگاه هجوم میکنیم میدرویم. بگذار که سولا امانیشا نخواهین سولا با تیر خون میگیریم سولا. یگان کس ما را ترس بیم نتن. برای همین میگم تم که بیان سول سمانی باشد نباشد تقدیر شما همینه. امروز در این ماه شریف رمضان که رمضان ما چه مصیبت شد ما از نظر گذاریم. ما نوابسته که بود نفقه هوا ما تاریم برای برقرار کردن صلح امانی. ما همه وقت محنت کردیم، زحمت کشیم، همه وقت ما تاریم. اینجا با تاجیکستانی ما همه وقت آباد زیبا باشم. ما دائما تیار هستیم. همه وقت دو فرزند یک نبیرش امروز در اسفره خدمت کردن، جنگیدهشن در همون دمیتی. دو فرزند یک نبیرش. این مردک رئیس ویترانای صوبی خدارای جماعت نوردین محمدوفه. وقتی که سه سوتکا ما خطی بچن گاب نزدم ما ادالخون چی گپای شگرنه خدا دو تا فرزندم نوستم در خدمت کردم در آن وارخ دم جایی که اساسی هست. نو بسته ما همه وقت ما تیار هستیم جبا. برادرو جوانو شهر بچه های جماعت نوردین محمود دوره ناموس آمدگی های
باید ناموس کنیم، همیشه سربلند باشیم، در حمایت وطن دائم چخ باشیم. ایمان هم مستحکمش، یکی همین محافظت وطن هم از گوشه ایمان هم مستحکمش های. برادرها دائم تیار باشین، محافظت کنین وطن. این زمینی که داری درنش دیلای این پورا میشه و خاک تاجیکستان هم به دشمن نمیشه. تاجیکستان امروز مردم ما جمع شده است. جماعت نوردین محمودوف یکی این یک مصیبتی که به سر مردم تاجیک اومده است. این مصیبت همه تاجیکستانی است. برای همین هر یک وجب زمین تاجیکستان این مقدس است. ما برای وطن جان میتیم. این وطن ما با یگام کس نمیتیم. برای همین خاطر هر یک وجب مقدس دونستن این ایمان گوشه ایمانی هر یک شهروند است. برای همین ما تیار ما باتالون 250 نفره که در همین جماعت تاسیس شده است برای مدافع وطن دائم تیارند. اگر چیز باشد که ما امروز هم با همون خاکی که در سرزمین ما در قسمت شمال است رفته وطنمون محافظت این مایا میکنیم. تاجیکستان با پیش. فامیل اونا تو نبنیسیم بچه ها همه ای در کوره که ما 90 فدایی هم تری نوشتیم برومیم حکومت برقرار کنیم. روز هم حکومت برقرار بریم مزاتون همشه بخدوز بریم خدا فرق نداره. همین رمزونکی هم میزنه بریم تا همون خوشخری بریم با همون جارم. بر مردمی بینند وطن حیف است، بر قومی به اراده سخن حیف است. گل در نظرت خود دور از میهن، بر بلبلی به وطن سخن حیف است. بر مردمی بینند وطن حیف است، بر قومی به اراده سخن حیف است. گل در نظرت خود دور از میهن، بر بلبلی به وطن سخن حیف است. بر بلبلی به وطن سخن حیف است.